سلام، به یه ویدیوی دیگه خوش اومدید. همینطور که بهتون قول داده بودم قرار توی این ویدیو با هم دیگه ست این کلاه جذاب رو ببافیم که همینجور تو عکس دیدین. این خوشگل خانومه، خیلی دوستش دارم، خودم عاشقشم و به نظر من یکی از خاص‌ترین کیف‌هاییه که میتونین برای خودتون ببافین یا حتی کلی هم مشتری پسنده. بر خلاف ظاهر خیلی پرکارش، گلای خیلی ساده ای داره، فقط چیدمانش مهمه. امیدوارم که تا آخر ویدیو همراه من باشین، چون طی پروسه ضبط کلی نکته گفتم که ممکنه قبل از شروع کار نیاز باشه که اون نکته ها رو بدونین. اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی خوشحال میشم این کار رو انجام بدید، زنگوله پیج رو روشن کنین. ویدیوهای بعدی رو منتظرم که پیشنهادهای شما رو تو کامنت ها بخونم، ببینم که چه سبک کارایی دوست دارین، با همدیگه بیشتر روی اون کارا وقت بذاریم. کامنتاتون توی پست قبلی، توی ویدیو قبلی خیلی انرژی بخش بود، دوست داشتم. امیدوارم که توی این ویدیو هم همچین کامنتای جذاب ازتون داشته باشم، کلی ذوق میکنم. و اینکه حالا بریم برای یه سری توضیحات که نیاز شما بدونین که کار رو شروع کنیم. حالا من نمیدونم توی ویدیو دقیقا خاطرم نیست که در مورد آثاری کیف بهتون نشون دادم یا نه. من از جنس جین استفاده کردم که ایستایی و اسکلت کیف رو خیلی بهتر نشون بده. ببینین به این شکل ایستایی کار رو نشون بده. و اینکه نخی هم که استفاده کردم نخ همون کاغذیه و اینکه شما میتونید از نخ نواری هم استفاده کنین، کارتون جذابتر میشه. فقط بابت هزینهش ممکنه یه ذره بیشتر باشه که بازم میارزه به نظرم. و اینکه نخ مصرفی این کار حدود 140 گرم نخ بود و اینکه کم متراژ دیگه کلاه بود 160 گرم تا 180 گفتم در نظر داشته باشین. این کارم 140 گرمه دیگه، حدود 300 گرم اینو داشته باشین. یه کار خیلی جوندار و خوبی میتونین در نهایت داشته باشین. اگه ویدیو قبلی رو ندیدین، من طریقه منظم کردن نخ رو هم توی ویدیو جداگانه مفصل توضیح دادم که دیگه حین کار خیلی راحتین و اصلا نخ اذیتتون نمیکنه. و اینکه یک کیفی هم بین آموزش‌ها، حالا زمینه کار ممکنه ببینی این کاره که ویدیوی این آموزش هم توی کانال یوتیوب هم هستش، میتونید ازش استفاده کنید و ببافین. کلی هم بچه بافتن، برام عکسشو فرستادم، من توی کانال توی پیج اینستاگرام هم گذاشتم. و اینکه خودم خیلی لذت میبرم عکس کاراتون رو ببینم. این کلاه هم تا آموزش قبلی هست، برید ببینید، ببافید و عکسشو برام من بفرستید. حالا واقعا بریم سراغ آموزش، ببینیم که چجوری باید کیف خوشگلمون رو ببافیم. بچه من این کیف رو با نخ کاغذی بافتم، همونجوری که توی تصویر میبینین. نحوه اینجور کلاف پیچ کردنش هم توی یه ویدیوی دیگه جداگانه براتون توضیح دادم، میتونین اون ویدیو رو اگه ندیدین ببینین و خیلی راحت از این نخ استفاده کنین و دیگه به مشکلی هم نخورین وسط باف. حالا میتونین برای این کیف از نخ تک رنگ استفاده کنین یا از چند تا رنگ متنوع استفاده کنین، بستگی به سلیقه شما داره. حالا من از این رنگ استخونی دارم استفاده میکنم و به 2 تا دسته کیف هم احتیاج داریم. میتونین دسته کیف رو اصلا ببافین، بس کنین به کیف در نهایت، یا میتونین از دسته های چوبی آماده تو بازار استفاده کنین که شیک بودن و جذابیت کار رو 2 چندان میکنه. این متریال چوبی من خودم پیشنهادم اینه که حتما از این دسته های چوبی استفاده کنین تا کار به اون شکلی که باید خودش رو نشون بده. مورد بعدی قیچی و سوزن که اگر کار با کلاه و همین گلا رو برای کلاه دیده باشین میدونید دیگه ما سوزن رو برای چه کاری استفاده میکنیم. و گزینه بعدی هم قلاب شماره 3.5 من برای این کار استفاده میکنم تا گلا رو باهاش ببافم. خب گلی که برای شروع میخوایم گل 6 گل برگه هست. من نگاه کنین نخ رو به این شکل دور انگشتم دارم، 1
2 3. بچه دقت کن، من زنجیره ها رو خیلی بزرگ میگیرم و پایه ها رو هم خیلی آزاد و بزرگ میگیرم. یعنی من نمیخوام خیلی گلبرگام کوچیک باشه و خیلی گلم ریز در بیاد. خیلی درشت و آزاد میگیرم و در نهایت هم سایز گلام حدود 6 تا 7 سانت میشه. ببینین یک پشت قلاب گرفتم، این نخ رو از 2 تا رد میکنم، نگه میدارم، یه حلقه رو قلاب میندازم، از داخل این حلقه 2 تای اول رد میکنم، نگه میدارم. حالا میتونم انگشتامو از داخل حلقه در بیارم. ببینید 2 تا رشته نخ باید روی همدیگه باشه. خب دوباره از داخل حلقه، ببین من این کار رو 3 بار باید انجام بدم. پای بلند دیگه 3 بار تا نیمه بافته شد. یک حلقه روی قلاب داشتم، 3 تا هم الان دارم و این نخ رو حالا از همه‌شون رد میکنم. از 4 تا حلقه‌ای که روی قلاب بود این نخ رد شد. من این کار رو دوباره انجام میدم. یک زنجیره قفلش کنه، 3 تا زنجیره برای اینکه گلبرگم کامل بشه. دوباره میام روی 2 تا نخی که رو همه بافت پای کوتاه رو میبافم. ببین خیلی شلوول و آزاد میبافم، دستمو سفت نمیگیرم. دوباره 3 تا زنجیره، 1 2 3، یک پشت قلاب میندازم تا نیمه، دوباره پشت قلاب تا نیمه، از 2 تا فقط رد بد بشه، دوباره. الان من 3 بار این کار رو پشت هم انجام دادم. خب به این شکل 6 تا گلبرگ احتیاج داریم. باید 6 تا گلبرگ ببافم. الان 3 تا دیگه میبافم، 1 2 3. این گل رو دقیقاً برای کلاه گلبهار هم استفاده کردم. یعنی یه ویدیو هم برای کلاه گلبهار گرفتم، دقیقاً آموزش همین گل بود. توی اون کلاه هم از همین شکوفه استفاده کردیم. 2 تا گلبرگش بافته شد، حالا باید 4 تا دیگه ببافم. 6 تا گلبرگ بافته شد و گلبرگ آخری الان باید زنجیره آخرشو ببافم. 3 تای آخری رو هم ببافم و تمام. ببینید آخری رو بافتم، دیگه وصلش نکردم. میخوام بچینم نخو، بعد حالا شروع کنم به فرم دادن به این گل. کافیه این نخی که آزاده رو بکشن، خیلی نکشین که نختون پاره بشه. خب با دست فرم بدین آروم. یه همچین سوراخی هم باید داشته باشه. حالا اینو ازش رد میکنم و مرتب میذارم این نقطه. اگه من اینجا پایه کوتاه میزدم، اینجا یک گرهی میشد که من این گره رو نمیخواستم. خب حالا این ذره کیپتر میکنم. خیلی گفتم نکشین، پشت کار 2 تا رو با هم دیگه گره میزنم. به همین سادگی. گلم الان 6 تا گلبرگ داره. گل بعدی رو شروع میکنم به بافتن. حالا قبل از اینکه ببافم خیلی مهمه که من این نخها رو پنهون کنم. بچه‌ها این گل خیلی سریع بافته میشه و خیلی هم سریع
کارتون بالا میاد، چون تقریبا درشته برخلاف نوع بافتی که داره. یک گل درشتی به حساب میاد و خیلی راحت کیفتون به اون سایزی که میخواین میرسه. کافیه چند تا دونه گل ببافین، خیلی هم تایم زیادی ازتون نمیگیره. به نسبت کلاهی که با موتیف اجرا میشن به نظر من، چون نخ کاغذی خودش حجم خوبی داره توی بافت، خیلی سریع به نتیجه میرسه. ببینیم به این شکل نخهای اضافه رو میچینم، هم کار فیکس تر میشه و همین که دیگه موقع بافت من نخ اضافه ای ندارم که توی بافت دیگه دست و پامو بگیره. خب این نخهایی هم که پنهون میکنم یه ذره میکشم، کار خودش رو جمع‌تر میکنه، یه دست‌تر میشه. خب این از این. حالا میرم برای گل بعدی، شروع میکنم به بافت. بچه دوباره دست منو نگاه کنین. همونجور که اول ویدیو گفتم، یک بار ویدیو رو تقریبا یک نگاه کلی داشته باشین که اگه نکته‌ای بود که برای شروع بافت احتیاج بود و من وسطای ویدیو گفتم، از قلم نیفته. ببینید من دوباره نخ رو سر میندازم، دوباره باید همین حرکت رو انجام بدم. ببینین خب 3 تا، 1 2 3، یه حلقه روی قلاب و 3 بار این حرکت تا نیمه باید انجام بشه. خب ببینین برای شروع ما میخوایم حالا این گلا رو ببافیم و به هم دیگه وصلش کنیم. برای شروع گل ما تا آخر بافتیم دیگه، یعنی یه گل کامل رو من بافتم. اما حالا برای گل دوم من باید بیام چیکار کنم؟ همینجور که دارم میبافم وصل رو هم انجام بدم. یعنی خوبیش اینه دیگه، شما نیاز نیستش که هی دونه دونه گلا رو ببافین و آخر بخواین وصل رو انجام بدین. ببینین من الان تا یه جاهای این گل رو میبافم و از یه جایی به بعد دیگه شروع میکنم به وصل کردن. خب حالا من وصلش رو بهتون بگم که به چه شکلیه. قراره یک گل به این قسمت اضافه بشه. خب پس چی؟ 2 تا گل قراره درگیر باشم برای شروع. پس من 6 تا از 2 تا کم بشه میشه 4 تا. 4 تا گلبرگ رو کامل باید ببافم. گلبرگ پنجم رو تا نیمه میبافم، بعد شروع میکنم به وصل کردن. خب ببین وقتی من گفتم گلبرگ پنجم رو باید تا نیمه ببافین، یعنی تا همین مرحله، یعنی من همه رو یکی کردم اما زنجیر آخری رو نبافتم که فیتش کنم. ببینین این گل رو میارم اینجا، روی گل رو در نظر میگیرم، پشتش که مچاله است میشه پشت کار، روی کار که مرتب منظم تره میشه روی کیفمون. بعد این حلقه روی قلاب هست، سر قلاب میره به روی این گلبرگه. خب مثلا میشه اینجا، از یه لوپش رد میکنم به این شکل. از این یه نخ میگیرم. خب این نخ رو ببینین از این لوپ رد کردم، این نخ رو میخوام از این لوپ و این لوپ عبور بدم. ببینین به این شکل، دیدین؟ خب به همین شکل الان وصل انجام شد. حالا زنجیره رو میزنم، 1 2 3 تا زنجیره آزاد میگیرم. این شد گلبرگ پنجم من که به اولین گل قبلی وصل شد. قرار بود 2 تا گلبرگ درگیر بشن وصل شن. گلبرگ بعدی هم تا نیمه باید حالا ببافم.
این یک. ببینید خیلی دستتون رو آزاد داشته باشین، اصلا قرار نیستش که به دستتونم فشار بیارین. قشنگی این کیف اینه که یه ذره گلا همچین حالت حجیم و پفکی و همچین دون درشت در بیاد. خب این شد الان تا نیمه، کامل نشد. میام به قسمت تاجی این گلبرگه یه لوپ میگیرم، یه نخ از این میگیرم، از این گلبرگ لوپش و حلقه روی قلاب. خب حالا یه زنجیره بشه 3 تا، یه زنجیر که مال خودش بود، 3 تا هم که میبافیم. و خب چون گلبرگ آخره من دیگه وصلش نمی کنم، همینجا نخ رو میچینم، گلبرگ رو الان مرتب میکنم. بچه‌ها یه وقتی دیدین اصلا اشتباه بافتین، خب اشتباه بافتین از این گل رو میخواین جدا کنین یا هر گل دیگه میخواین جدا کنین، کافیه که ببینین کدوم نخ به این گلی که قرار جدا بشه وصله. خب این لوپ رو نمیچینین، این قسمت رو باید بچینین. خب بچینین این گل کامل جدا میشه، این گلتون هم در نهایت سالم میمونه رو دستتون. خب من الان اینو مرتب کنم، یه فاصله ایجاد میکنم که این اضافهش بره ازش رد شه، تو این فاصله گیر کنه فیکس شه. خب اینجا مرتب. خب اینم میکشم، فیت شد، پشت گره میزنم و حالا باید نخ پنهون بشه. تمام. گل بعدی باید کجا وصل شه؟ گل بعدی میاد، حالا شما طبق کیف، اصول کیف گلا رو وصل میکنین. گلی که حالا میخواد این قسمت وصل بشه باید 1 2 3، یعنی باید به این شکل وصل شه. خب 1 2 3، یعنی 3 تا گلبرگ کامل میبافین، گلبرگ 4م نیمه میبافین و شروع میکنین به وصل کردن. گلبرگ 4م اینجا، 5م و 6م و تمام. خب این شد اصول وصل کردن شکوفه ها. حالا بریم چیدمان کیفمون رو ببینیم که چیدمان کیف قراره به چه شکلی باشه. تا اینجا مدل بافت گل ها رو دیدیم و اینکه چجوری به همدیگه وصلشون کنیم. حالا میرسیم به قسمت چیدمان که مهمترین بخش همین کیفه. من براتون مثل کلاه گلبهار روی کاغذ چیدمان بخش مهمشو نقاشی کشیدم و شما میتونین اینجا ببینین. نگاه کنین، این نیمه این کیف رو اگه در نظر بگیرین، این قسمت از کیف میشه. ببینید این حالت کیف که داره بافته میشه به این شکل. ببینید این بخش پایینی میشه، این بخش، این هلالیه که این قسمته، این بخش پایینی و این قسمت هلال کیفه که من به این شکل براتون کشیدم. قسمت کفه کیف ببینین، این 4 تا گل کفه کیف ماست و کنار این 4 تا گل قسمت گوشه یه گل 6 گلبرگ دیگه بافتم و قسمت پهلوهاش رو با گل 5 گلبرگ پر کردم. برای ردیف بعد گل 6 گلبرگ این قسمت، 5 گلبرگ، 6 گلبرگ که این رو الان روی کیف به وضوح میتونین ببینین. نگاه کنین الان این تصویر رو در نظر داشته باشین. کلا این قسمت کف و این قسمت پهلوی کاره که متفاوت تر از قسمت های دیگه کیفه. این الگو باید به این شکل قرینه دقیقا روبروش تکرار بشه. حالا روی خود کیف میریم. ببینین یه ذره تصویر بیارم بالاتر. خب بچه دقت کنین، ببینین الان این قسمت میشه کفه کارم. ببینین این شکلی میگیرم راحت‌تر. این قسمت میشه کفه کارم، میشه
این قسمت 1 2 3 4 1 2 3 4. بعد میاد 5 تایی 5 تایی با مارکر علامت گذاشتم. 5 تایی 5 تایی. یه دونه 6 تایی اینجا بافتم. یه دونه 6 تایی. 5 6 5 5 6 5. این قسمت پایین کیف میشه. نگاه کنید این قسمت پهلوی کارمونه. به این شکل 5 5 5 5. بالا 6 5 6 6 5 6 و 4 تا هم 5 تایی قسمت بالای کار باید وصل بشه. دقیقاً به همون حالتی که من گلبرگ‌ها رو اینجا علامت زدم که باید به هم دیگه وصل بشن، گلبرگ‌ها کنار به کنار هم وصل میشن بدون اینکه فضایی بیشتر از این فضا بخواین داشته باشین. نگاه کنین گلبرگ‌ها همه باید کنار هم دیگه وصل بشن. این کفی کار ماست. این 5 تاییه که به این گوشه های گل 6 تایی که به این کفی وصله. این کفی یه 6 تایی اینجا، گل 5 گلبرگ به این گلبرگ اتصالش و این قسمت وصل میشه. این کار هم قرینه ایست هم دقیقاً به همین شکل وصل میشه. بعد که وصل شد 6 گلبرگ میاد به گلبرگ گل 5 میاد وصل میشه. به این شکل به دو قسمت دو گلبرگ بالا میاد وصل میشه. این 6 گلبرگ و مجدد 5 تایی ببینین که به این شکل وصل شد. دیدین؟ مجدد نشون میدم. دقیقاً باید به این حالت باشه. بعد از اینکه این قسمت بافته شد، این قسمت قرینش بافته شد، این محوطه باید فقط با گلای 6 گلبرگه پر بشه. بعد از اینکه قسمت نیمه کار یعنی پهلوی کار این قسمت کار رو بافتیم، این قسمت کار دیگه میشه تکرار همین مرحله. یعنی قرینش میکنین، این خطی که کشیدم قرینش میکنین و این قسمت پهلو و این قسمت پهلو کفی کار رو میبافین. حالا واسه این قسمت بدنه بالایی کار ببینین این گل ها به این ترتیب باید عمل کنین. ردیف اول 3 تا، ردیف بعدی 4 تا، ردیف بعدیش 5 تا و ردیف بالاییش هم 4 تا گل اضافه میشه. حالا اینو من روی خود کیف هم بهتون نشون بدم. ببینید به این شکل تصور کنین این قسمت کفی کار ماه. همطور که میبینین قبل از اینکه قسمت پهلوها شروع بشه 4 تا گل 6 گلبرگ داریم که بالاش ببینید 4 تا گل 6 گلبرگ که بالاش 5 گلبرگه میاد. این پهلو و این پهلو این قسمت هم با یه 5 گلبرگ میذاشتم. بعد 6 گلبرگ 3 تا میاد. بعد میاد بالاتر این قسمت چی میشه؟ این 6 گلبرگه نگاه کنین این 6 گلبرگ نگاه کنین این 6 گلبرگ میاد کجا؟ این قسمت بالا. این قسمت وصل میشه 6 گلبرگه که روش میاد 4 تا دیگه گل میخوره. ببین این خطچین ها رو باید دنبال کنین ببینین اتصال گلبرگ ها به کدوم قسمت باشه. اصلا توی زمانی که دارین میبافین کاملا مشخصه، این چیز گیج کننده ای نیست. حالا دارین میبافین میخوایم بدین دقیقاً با کجا به کجا بذارین، این نقشه رو نگاه کنین کامل دستتون میاد. ولی خیلی به این زوم هم نکنین، هم اول قبل از اینکه شروع کنین زیاد به این دقت کنین گیجتون میکنه بیشتر. حالا رج بعدی 5 تا باید زده بشه، 4 تا باید زده بشه. رج
یکی مونده به آخر 5 تا میشه. ببینید قسمتی که بیشتر شکم داره کار. خب رج بالاییش هم دوباره 4 تا زده میشه. به همین ترتیب نگاه کنین. این ردیفیه که این قسمته، این 4 تایی من با مارکر علامت گذاشتم. بعد که میچرخه این گلبرگ ها زده میشن به همین ترتیب. خب این شد تا اینجا. برای این کار چون من کیفم رنگ روشنه، بعد بخوام از پارچه رنگ روشن بگیرم، گلای من خودشو زیاد نشون نمیده. پارچه‌ای که برای آستر داخلش انتخاب کردم رنگ تیره برداشتم که این گلا رو ببینید وقتی این آستر میره توی کیف میره، گل خودش رو قشنگ نشون میده. خب من همچین چیزی میخواستم. بسته به سلیقه خودتونه. پارچه‌ای که برای آستر انتخاب میکنین رنگش رو میتونین انتخاب کنین. من بر اساس اندازه کیفم این کیف رو میذارین روی کار. خب بعد شروع میکنین به برش زدن. من برش رو مربعی زدم. خب که وقتی که دارم واسه کفی میذارم این قسمتش رو به این داخل این شکلی حالت پاکت کنم، این قسمت کوک بزنم که این قسمت یه ضخامت خوبی پیدا کنه. چون من برای قالب کیف خب همین جوری هم وای میسته. میخوام وقتی که دستم میخوره، وقتی که وسیله میره تو، بازم ظاهر خودش رو حفظ کنه، ایستایی خودش رو حفظ کنه. اومدم اول این که از جین کاغذی استفاده کردم. جین کاغذی حالا ضخیم‌تره، خیلی هم جین ضخیمی هم نیست، خیلی هم نازک نیست مثل جین کاغذی تو بازار. این جین خیلی معمولیه. دولاش کردم پارچه رو، تابستون است، دولاش کردم. ببینین همطور که میبینین رو پشتش یک رنگه. دولاش کردم و چون حالا چرخ دم دستم نبود، دستی اینو گرفتم دوختم. یعنی به این شکل یه مربع 30 در تقریبا حالا به اندازه قد کار این که 30، اینم یه هلوش 17 سانته. ببینین 17 سانته. و اینکه حالا وقتی داخل کار میره به این شکل، داخل کار که میذارم این قسمت رو میتونم با کوک زدن، ببینیم به این پهلو کوک میزنم، ایستایی کار منو بیشتر میکنه. چون سفت‌تر میشه، ضخیم‌تر میشه، ایستایی کار رو بیشتر میکنه. خب من خیلی نخواستم فیت باشه، بعد آستر داخلش هم خیلی بخواد مچاله بشه و کجکوله بشه، سایز رو به این شکل در آوردم. خب این از این میره داخل کار. و الان این قسمت رو من باید بهش کوک بزنم با یه نخ و سوزن به داخل کار. ببینین به این قسمت های نخای داخل کار آروم ریز خیلی کوک ریز میزنم که اصلا نشون نده کار خودش رو. و بعد 2 تا دسته ای که از قبل تهیه کرده بودم و میخوام بهش وصل کنم. این سلیقه‌ایه، میتونید یا داخل کار وصلش کنین یا بیرون کار وصلش کنین. من چون نمیخوام گلا خفه بشن میارم بیرون که گل بیشتر خودش رو نشون بده. پس اول دسته کیف رو وصل میکنم، بعد میام این آستری هم وصل میکنم که ظاهر کیفم خیلی تمیزتر بشه. نخ و سوزن به ته گره زدم. خب ببین به این نقطه شمردم 1 2 3. ببینین به این نقطه، این از وسط نصف در نظر گرفتم. این نقطه و این نقطه قراره از داخل دسته کیف وصل بشه. خب من الان اینو میذارم اینجا. این دقت کنین رو پشت نباشه، این روی دسته است، باید بیاد اینجا. خب من الان اینو خیلی با حوصله سعی میکنم دوخت بزنم بدون اینکه زیاد این قسمت حالت
گره و دفرمه نگیره، یه جوری که از اون حالت قشنگش خارج نشه. خب دیدین؟ یه جور که زیاد اصلا خودشو نشون نده، لابلای بافت باید پنهون بشه تا جایی که ممکنه. و از اون پشتم ببینیم من از این داخل این دارم ردش میکنم، از داخل این دارم ردش میکنم دیگه، حواستون باشه یه جورم بدوزین که دفرمه نشه کارتون. خب پس چی شد؟ اول دسته فیت میشه، این قسمت میدوزم، این قسمت میدوزم، بعد که دوخته شد تازه میام آستری رو بهش پستوز میکنم. خب بچه ها ببینین الان من این قسمت دسته رو بافتم، یعنی دوختم، بعد اینکه ظاهر کارم هیچ تغییری نکرد، از پشت باید بدوزین. و اینکه حالا من این قسمت رو پایین تر آوردم که این لبش روی این بیفته. خب سوزن زدم و حالا قراره پستوز کنم. ببینین اول اینکه گره رو یه جوری از پشت میارم، سوزن رو نگاه کنید، این سوزن یه بار از پشت میاد که فقط من پارچه‌ام خیلی ضخیمه. خب این از این اضافه نخشم باید بچینم. ولی خب حالا دقت کنین، نگاه کنین این نخ باید خیلی نامحسوس از زیر کار رد بشه. اصلا از روی کار مشخص نباید باشه، بخش زیری رو میگیره. یعنی نشون نده خودشو. بعد یک قسمت از پارچه رو باید بگیرین، این همین قسمت رو از پشت پارچه رو میگیرم به این شکل، از بدنه کیف ردش میکنم. اینو به این شکل بکشم، اصلا نشون نمیده، این سمتم هیچی مشخص نمیشه. به همین شکل، به همین ترتیب شروع میکنم به دوخت کیف به آستری و دیگه تمام. حالا میتونین با مگنت های آماده‌ای که دارن نگاه کنین، مخصوص کیف این قسمت. حالا من دوست دارم 2 تا بزنم به این سمت، به این شکل بسته بشه. دیگه سلیقه‌ایه، میتونین تکی بزنین، کافیه که فقط کوک بگیرین و دوخت بزنین این قسمت و تمام. همین، این از کیف جذابمون که به این شکل دیگه میتونی ازش استفاده کنین. سم بهتر نشون میده خودشو. یکی به خیلی خوشگلیه، امیدوارم که ازش ببافین. اگه کانال سابسکرایب نکردین خوشحال میشم این کار انجام بدین، زنگوله پیج رو هم روشن کنین که با ویدیوی بهتری در خدمتتون باشم. تا ویدیوی بعدی و آموزش بعدی، خدا نگهدارتون.